سلام و درود به دوستان عزیز، انگلیش وردی های گرامی. امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. دوستان، مفتخر هستم که در فیلم آموزشی دیگه همراه شما عزیزان هستم و امیدوارم که این فیلم آموزشی هم براتون مفید واقع بشه. خب دوستان، همینطور که میدونید تو این جلسه میخوایم راجع به ضمایر موصولی و عبارات موصولی به طور کامل با هم دیگه صحبت کنیم و کاربردشون و در واقع جایگاهی که در جمله دارن رو با هم دیگه بررسی کنیم و ببینیم که چی به چیه. این مطلب واقعا آسونه و باید کمی راجع به استفاده از اون در شرایط مختلف دقت کنیم. خب شما در قالب یک عکس ابتدا در قالب یک عکس شما این اطلاعات رو دارین و میتونید ازش استفاده کنید به صورت خیلی خلاصه. خب relative clause یا عبارات موصولی اصلا چی هستن؟ دوستان، عبارات موصولی اطلاعاتی درباره شخص یا چیزی که از قبل گفته شده به ما میده. در واقع اطلاعات بیشتری رو در مورد اسمی که مطرح شده به ما میده و معمولا هم میخواد دو تا جمله رو به هم متصل کنه. این جمله رو در نظر بگیرید. The boy who plays the piano is French. خب ما از اینجا از یک relative pronoun یک relative clause درست کردیم. خود این جمله از دو جمله دیگه ساخته شده. یکیش این هستش The boy is French. دقت کنید The boy is French که ما توی اینجا بهتون نشون دادیم. و جمله بعدی The boy plays the piano. دقت کنید که اینها رفرنس یک در واقع سابجکت رو دارن به ما نشون میده. پس مرجع فاعلشون یکی هستش. پس ما این جمله رو میتونیم این دو جمله رو میتونیم به یک جمله تبدیل کنیم. There are some tickets that have already been bought. پس اینجا یه بلیط هایی هست که قبلا خریده شدن. پس به همین شکل در میاد. حالا ما میتونیم از ضمایر موصولی استفاده کنیم تا عبارات موصولی معین رو بسازیم. یعنی چی؟ Defining relative clause. به این ضمایر و کاربرداشون دقت کنید دوستان. Who, whom که هر دو اینها به معنی به چه کسی یا چه شخصی است. What چه یا چه چیزی. Whose برای کی که حالت مالکیت رو نشون میده و which هم که کدام. خب چه زمانی از who یا that استفاده می‌کنیم؟ ما هنگامی از who یا that استفاده می‌کنیم که به بیان عملی که شخص انجام داده می‌پردازیم. ضمیر موصول that رایج‌تره اما کمی به حالت اینفورمال هستش. خب مثال‌هایی رو با هم دقت کنیم. Who has played the piano like that به حالت در واقع pronoun relative هستش. This is the person who has cut my hair. This is the person who has cut my hair. دقت کنید که این ضمیر موصولی ما هستش و این هم با خودش حالت عبارت موصولی رو داره. یا اینکه ما میتونیم بگیم This is the person that has cut my hair. پس ما از that استفاده میکنیم. یعنی who یا that فرقی نمیکنه. Sarah is a pianist who lives in our street. یا Sarah is a pianist who or that lives in our street. پس ما اینجا میتونیم از that استفاده کنیم. به این مثال دقت کنید. She is the lady who I met her in green restaurant. یا میتونیم این جمله رو بگیم She is the lady that I met her in green street. اون دختریه که من اونو در رستوران سبز دیدم، رستوران گرین دیدم. خب چه زمانی از whom استفاده کنیم؟ دقت و تفاوتش رو با who سعی کنید در نظر بگیرید. من در ادامه بهش کاملا میپردازم. Reza is a player whom he never lets anybody be better than him. ما بعد از whom که یک جمله کامل بگیم به حالت مفعولی رو داره. She met her best friend in a school whom she got married after 5 years. ما whom رو در اینجا به معنی که استفاده میکنیم دوباره. You are far from your parents whom you haven't seen them for about a year. میگه تو از خانواده دور هستی. کسایی که برای تقریبا مدت 1 ساله که ندیدیشون.
پس این جمله رو در نظر داشته باشیم. خب حالا بریم سراغ which و that. از which یا that هنگامی بخوایم درباره اشیا یا چیزها صحبت کنیم. مثلا این جمله رو در نظر بگیرید. I bought the book which I always wanted to have. یه کتابی رو خریدم که میخواستم همیشه داشته باشم. پس این which هم نگاه کنید دو جمله رو به هم مرتبط کرد. حالا ما دوباره میتونیم از that هم استفاده کنیم. I bought the book that I always wanted to have. این هم به همین حالت در میاد. That's my car which his brother has presented to me. Or یا میتونیم این جمله رو بگیم That's my car that his brother has presented to me. به این حالت هم ما میتونیم از این استفاده کنیم. خب حالا برگردیم به نکته‌ای که خدمتتون گفتم و خیلی مهمه که باید این رو حتی در آزمون‌ها به خوبی باید رعایتش کنیم. چه تفاوتی بین who و whom در واقع عبارت موصولی هستش؟ نکته‌ای که اول باید بدونیم این که به هر دوی این دوتا برای انسان به کار میره. اما تفاوت ضمیر موصولی who و whom در فاعلی و مفعول بودن آن است. یعنی چی؟ به این جمله دقت کنید. Who spilled the ink؟ به عنوان مثال دیوید did. یا who can play tennis؟ چه کسی میتونه تنیس بازی کنه؟ از who ما به عنوان ضمیر فاعلی میتونیم استفاده کنیم. اما ضمیر مفعولی whom باید استفاده کنیم. به این جمله دقت کنید. Whom did you see؟ چه کسی را دیدی؟ دقت کردید؟ چه کسی را دیدی؟ پس نکته‌ای که باید اینجا بدونید whom مطلق برای در واقع مفعولی یا عبارت مفعولی میتونه استفاده بشه. قبل از whom ما میتونیم حرف اضافه هم قرار بدیم. به این نکته حتما دقت کنید. To whom did you write the letter؟ به چه کسی نامه نوشتی؟ To whom. در قالب دو تا جمله ما میتونیم یک جمله که به معنای یک مفهوم هستش رو بسازیم. دقت کنید. For whom do you work؟ For whom do you work؟ or who do you work for؟ پس همینطور که میدونید ما گفتیم قبل از whom میتونیم for استفاده بکنیم. اما برای who که حالت فاعلی داره ما میتونیم preposition رو انتهای جمله بیاریم. خب نکته دیگه که باید بدونید ضمیر موصولی میتونه جایگاه فاعلی هم داشته باشه. مثلا What makes people stay here is to want freedom. یه چیزی که باعث میشه مردم اینجا بمونن طالب بودن آزادی هستش. یا whose are those shoes. خب به طور کلی میتونیم به این نکته توجه داشته باشیم که relative clause میتونه در چنین شرایطی قرار بگیره. اگر اسم قبل از جمله موصولی انسان باشه از who میتونیم استفاده کنیم. پس یادتون باشه who هم میتونه نقش فاعلی داشته باشه هم مفعولی. اما whom همینطور که خدمتتون گفتم فقط نقش مفعولی داره. that هم که برای نقش فاعلی و مفعولی برای انسان و غیر انسان استفاده میشه. و احیانا اگر برای شیء میخوایم جمله‌ای داشته باشیم از that و which میتونیم در حالت فاعلی و مفعولی استفاده کنیم. به مثال‌های بیشتر دقت کنیم که با نقششون هستن. The boy who یا that is running is very shy. اینجا نقش فاعلی رو داره. همینطور که می‌دونید قبل از auxiliary verb to be قرار گرفته و ما از who یا that استفاده کنیم. به نقش مفعولی دقت کنیم. The man whom یا who یا that I've seen him in the street is a criminal. یه مردی که توی خیابون دیدم یک مجرم هستش. حالا اینجا میتونیم whom باشه یا who باشه یا that و بقیه‌اش هم ادامه جمله رو یک جمله کامل رو استفاده کنیم. اگر بخوایم حرف اضافه قبل از ضمیر موصول استفاده کنیم تنها از whom و which میتونیم استفاده کنیم. این نکته رو در نظر داشته باشیم. The man with whom you were classmate is Mr. Frank. پس یادتون باشه احیانا اگر به جای whom اینجا who باشه جمله ما نادرسته چون قبل از who نمیتونه prepositionی قرار بگیره. یا The park to which we've been was awesome.
پارکی که ما رفتیم محشر بود، عالی بود. بریم سراغ نکته دیگه، حذف ضمیر موصولی برای relative pronoun. باید چیکار کنیم؟ گاهی ما خب میتونیم ضمایر موصولی رو در عبارات حذف کنیم. ضمایر موصولی که میتونن حذف بشن دوستان این سه تا هستش، حتما یادداشت کنید، that، who یا which هستش. اما در صورتی که فاعل به دنبال اونها میاد، نکته خیلی مهمه، به این مثال ها به خوبی دقت کنید دوستان. The nurse that we have been cared by was really kind. خب نکنید ما بعد از that که جزو یکی از این سه تا بود فاعل اومده، ما that رو میتونیم حذف کنیم. پس the nurse we have been cared by was really kind. we چون سابجکت هستش میتونه حذف بشه، در واقع ضمیر موصولیه. حالا a laptop which I have bought was really expensive. A laptop I've bought was really expensive. I میتونه حذف بشه چون بعد از ضمیر موصولیمون ما یک فاعل آوردیم. حالا به این نکته دقت کنید. The nurse that treated us was really kind. بعد از that ما فاعلی نداریم دوستان، پس that نمیتونه حذف بشه. خب دوستان این تمام نکاتی بود که شما باید راجع به relative clause و relative pronoun که در عبارات استفاده میشن بدونید. امیدوارم که این مطلب براتون مفید بوده باشه. اگر جایی براتون سوال هست یا مشکل دارین حتما نظر و دیدگاه خودتون رو بذارین و امیدوارم که همیشه حال دلتون خوب باشه. آرزوی سلامتی براتون دارم. خدا یار و نگهدارتون باشه.